اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا و نبینا ابی القاسم محمد. اللهم صل علی محمد و علی آله الطیبین الطاهرین سیما بقیت الله فی الارضین واللعن علی اعدائهم اعداء الله اجمعین. اللهم کل ولیک الحجة ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعة و فی کل ساعة ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا. تبریک عرض میکنیم روز نیمه شعبان، سال روز ولادت با سعادت آقا و مولامون حجت ابن الحسن ارواحنا فداه رو. این میلاد رو به مادر بزرگوارشون حضرت نرجس خاتون، پدر بزرگوارشون امام عسکری علیه السلام و همه ائمه‌ای که همیشه تأکید میکردن بر موضوع امام زمان تبریک عرض میکنیم. دعا میکنیم انشاءالله دلهای همه خوش باشه و در این ایام ماه شعبان انشاءالله خداوند همه بیماران رو، مخصوصا بیمارانی که بستریان، بدحالن، لباس عافیت، لباس صبر بپوشاند. یکی از موضوعاتی که در رابطه با امام زمان قابل بحثه، خب وظایفی است که مردم در دوران غیبت دارند. دوران غیبت خیلی طول کشیده. امامت امام زمان از مجموع امامت 11 امام خیلی بیشتر شده. ما 11 اماممون 250 سال مجموع امامتشون بوده. امیرالمومنین سال 11 به امامت رسیدن. امام عسکری هم سال 260 شهید شدن. مجموعاً می شود 249 سال، حالا بگید 250 سال. اما از سالی که امام زمان ارواحنا فداه به عنوان امام برگزیده شدن تا امروز تقریباً حدود 5 برابر 11 امام تا حالا امامت امام زمان طول کشید. حالا چقدر دیگه هم طول میکشه ما نمیدونیم. نسل‌های مختلفی آمدن رفتن، از کلینی ها، شیخ مفیدها، علامه هلی ها، تا امروز به قول مرحوم آقای کافی جوانها پیر شدن، پیرها از دنیا رفتن، بچه ها جوان شدن و بالاخره این طول کشید. حکمت الهی را ما نمیدونیم. به هر حال اونی که مسلم خدا یه وعده ای داده که تا حالا اتفاق نیفتاد. در طول 124,000 پیامبر و همه ائمه تا حالا پیش نیامده که کل دنیا حکومتش دست یک نفر باشه، با یک کابینه، با یک حکومت عدل. چرا یه وقتی مثلا حضرت نوح برای قومی، حضرت موسی برای قومی، رسول خدا تو مکه و مدینه قیام کردن، به جاهای نامه نوشتن، اما اینی که سر تا سر عالم یک حکومت معصوم، باز امیرالمومنین حکومت داشتن ولی تو کوفه بوده، تو عراق بوده، توی یه منطقه خاصی بوده، این اتفاق خواهد افتاد، اما شرایط و ضوابطی دارد که باید بهش برسیم. منتها در زمان غیبت که ما هستیم و ما یک امام زنده حی داریم که به ما توجه داره، حرف ما رو میشنوه، بهش توسل پیدا میکنیم، به درد ما ناراحت میشه، به خوشی ما خوشحال میشه، حضورش حضور فعال توی جامعه است، گرچه ما نمیبینیم. مثل جاذبه که الان حضور فعال داره ولی ما نمیبینیم. مثل فرشته هایی که الان تو عالمن
مثلا میکائیل مسئول رزق، عزرائیل مسئول قبض روح، هزاران فرشته توی حرم ها هستن، شب قدر میان، کربلا حضور دارن. خب ما اینا رو نمیبینیم. شما که نمیتونید بگید فرشته ها حضور فعال ندارن. این همه فرشته که خدا آفریده، خودش هم تو قرآن گاهی بهشون قسم یاد میکنه، توی سوره های مختلف قرآن به اینها قسم یاد میکنه. خب ما نمیبینیم ولی نقششونو دارن. امام زمان ارواحنا فدا، نقش امامتش، نقش مدیریتش، نقش توجهش به مردم، اینا هست. منتها یه وظایفی در دوران غیبت به عهده ما گذاشتن که اینها رو باید ما بشناسیم. من اول یک روایتی از امام صادق علیه السلام بخوانم، ببینید که این روایتی که در واقع بسیار مهمه و نکات دقیقی توش هست، اول با این روایت بحث رو شروع کنیم. امام صادق رو کردن به اصحابشون، فرمودن الا اخبرکم بما لا یقبل الله عز وجل من العباد عملا الا به. مردم، من به شما بگم که شما چه ویژگی هایی باید داشته باشید که اگه نداشته باشید هیچ کارتون قبول نیست. حتما اینا کلیدیه، اینا رو باید داشته باشید. الا اخبرکم بما لا یقبل الله عملا الا به. به شما بگم چه خصوصیاتی است که اینا، مثلا حالا فرض کنید شما زیارت رفتن شرط پذیرش عمل نیست، نماز شب خوندن شرط پذیرش عمل نیست، خوبه ثواب داره. زیارت عاشورا مثلا عرض میکنم، یه سری اموری هست که اینا ثواب داره اما وظیفه نیست. یعنی حالا کسی اومد تا آخر عمرش هم نماز شب نخوند، زیارت عاشورا نخوند، کارش دارن؟ نه، ضرورتی نیست. مثل اینکه شما دانش آموزی کلاس میره بهش بگید آقا شما اگر این درس رو نمره نیاری رد میشی، اما حالا اگر فرض کنید سرود نخوندی، بله سرود هم تو مدرسه بخونی خوبه، قرآن هم سر صف بخونی خوبه، تو گروه های فرهنگی هم باشی خوبه، اردو هم بری خوبه، ولی اونا شرط قبولیت نیست، اوناش امتیازه. حالا اومده یه دانش آموز در طول دوران دبیرستانش تو هیچ فعالیت فرهنگی شرکت نکرد، فوقش خود انضباطشو کمتر میدن دیگه، ردش که نمیکنن که، اما اگر ریاضیش صفر شد ردش میکنن، شرط برای پذیرش. این اعمالی که عرض میکنم فرمود اینا اگر نباشه مسلمانی اشکال داره. یک، فقال شهادت الله اله الا الله، اولیش توحیده. میشه یک کسی مسلمان باشه خدا رو قبول نداشته باشه؟ چه مسلمانی؟ اعتقاد به توحید. یا مسلمان باشه بگه ما 2 تا خدا داریم، یا مسلمان باشه قدرت خدا رو منکر باشه. نه، این شرط اول مسلمانی توحیده. رسول خدا هم که در مکه قیامش رو آغاز کرد اول همینو گفت. اتفاقا وقتی پیغمبر اکرم مردم رو دعوت کرد هنوز صحبت نماز و روزه و حج و اینا اصلا نبود، حج واجب نبود، حج تو مدینه واجب شد، روزه واجب نبود، زکات نبود، خمس نبود. یک کلمه فقط هر که میخواست ایمان بیاره قولوا لا اله الا الله تفلحوا، همین بگید لا اله الا الله. لذا ما مسلمانایی داشتیم که مثلا حالا سنش بالا بوده، زمان پیغمبر اول اسلام لا اله الا الله گفته، مسلمون شده، بعدم مرده، این اهل بهشته. نه نماز خونده، چون هنوز واجب نشده بوده اینا. با اومدن اسلام احکامش که نیومد. اکثر این کارهایی که شما انجام بدید مثل روزه مال مدینه است، خمس مال مدینه است، زکات تو مکه 13 سال اینا نبود. خب این شرط اول مسلمانی. 2 و ان محمدن عبده و رسوله. این هم که خب شرط دوم مسلمانی است که بابا
منم پیغمبر شما هستم. این رسول خدا رو آدم باید قبول داشته باشه. و الا که بگه خب من توحید رو قبول دارم، اعتقاد به در واقع وحدانیت خدا دارم، اما اعتقاد به رسالت پیامبر ندارم، نه تنها باید پیامبر رو قبول داشته باشه، کاراش هم باید قبول داشته باشه. نداشته باشه اشکال. بگه آقا ما پیغمبر رو قبول داریم ولی قدیرش رو قبول نداریم. ما همه حرفای پیغمبر رو قبول داریم ولی این که گفت امیرالمومنین جانشین من باشه قبول نداریم. شما چه کشتی رو کلا زیر آب کنی، چه یه سوراخ توش ایجاد کنی، بالاخره از بین میره. منتها اون یواش یواش میره، اون یک جا میره. شما وقتی قبول کردی ایشون پیامبره، ما آتاکم الرسول فخذوه، هر چی میگه باید بگی چشم. یه وقتی دو نفر سر آب دعواشون بود. حالا آب مثلا روستاها میدونید آب خیلی مهمه، یکی از به اصطلاح درگیری های توی روستاها آب دزدیه. مثلا طرف 10 دقیقه آب داره، 9 دقیقه شو میگیره، یه دقیقه کستیه برمیداره، یا 11 دقیقه اضافه میگیره. آب خیلی مهمه تو روستا. خب اینا سر آب دعواشون بود. دو نفر اومدن خدمت رسول خدا. یکیشون زبیر بود که پسر عمه پیغمبره، پسر صفیه است دیگه، صفیه هم عمه پیغمبر. یکیشون هم یه غریبه‌ای بود. خب پیغمبر قاضی هم بود دیگه، سوال کرد وضعیت رو. زبیر گفت باغ من بالاتره، این باغش پایینتره. خب اول من باید آب بدم بعد ایشون. بالاخره حضرت یه بررسی کرد، قضاوت کرد، فرمود اول اینقدر آب مال زبیر، اینقدر مال شما. خب یه قضاوت دیگه سر آب. اومدن بیرون، اون غریبه به زبیر گفت من قبول ندارم. درست پیغمبر گفته من قبول ندارم. العیاذ بالله ملاحظه تو رو کرد، تو فامیلشی، پارتی بازی کرد. یه اکثرا همینه دیگه. شما هر کی میره پیش قاضی، دو نفر بالاخره یکیشون محکوم میاد بیرون دیگه. هم میگن حق با ماست. جالبه صدها نفر به ما مراجعه میکنن، میگن آقا قاضی رو خریدن، رشوه دادن، فلان دادن. هم کسایی که محکوم شدن. میگه خب معلوم نیست اینطور باشه. حالا رسول خدا که معصومه اصلا. تا این حرفو زد بعدم گفت من دیگه برای قضاوت پیش پیغمبر نمیام. ببین نگفت پیغمبر رو قبول ندارم، نگفت قرآن رو قبول ندارم، نگفت نماز نمیخونم، گفت قضاوت پیغمبر رو تو آب قبول ندارم. آیه نازل شد، آیه تند، سوره نساء. فلا و ربک لا یؤمنون. دقت کنید، به خدا قسم این کسی که این حرفو زد ایمان نداره. هر کم این حرفو بزنه ولو یه قضاوت پیغمبر، فلا و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت و یسلموا تسلیما. پیغمبر اینایی که میان پیش تو وقتی تو حرفی میزنی باید تسلیم باشن. خب ببین شما ببینید توی قضاوت آب حرف پیغمبر رو قبول نکردن، خدا میگه اینا ایمان ندارن. و حالا این پیغمبر بگه من کنت مولا فعلی مول، بگه نه ما قبول نداریم. خدا میگه این پیغمبر هر چی میگه از رو وحیه. یکی بیاد بگه نخه ایشون هذیان میگه. خدا میفرماید این پیامبر اون چه ازش اطاعت کنید از من اطاعت کردید. من یطع الرسول فقط اطاع الله. پس امام صادق فرمود شرط مسلمونی ایناست: توحید، نبوت، سه والاقرار بما امر الله. خوب دقت کنید، گفتم نمیگم نماز شب، نمیگم زیارت عاشورا، اینا امتیازه. مثل دانش آموزی که سرود میخونه تو مدرسه جایزه بهش میدن، اما سرود خوندن شرط دانش آموزیش نیست. حالا اومده یک کسی تا آخر عمرش نتونست یه جوشن کبیر بخونه، کارش دارن قیامت؟ نه، اینا کلیدیه: توحید، نبوت، اقرار به واجبات الهی، به ما امر الله. خدا یه چیزایی رو امر کرده، مثل نماز، مثل روزه، مثل خمس. یه چیزایی رو هم نهی کرده، مثل غیبت، مثل شراب، مثل فحشا.
آدم اقرار به اینا. ببین نگفته عملا. چرا نگفته عمل؟ چون ممکنه یکی به هر حال شیطان گوله‌ای زد، حالا یه شرابی خورده، یه روزه نگرفته، عمدن حتی نگرفته، خوبه؟ اما نماز نخونده 2 سال 5 سال، اما نگفته من نماز قبول ندارم. منکر نماز با تارک نماز فرق میکنه. کاهل نماز با منکر نماز منکر ضروری دینه، بگه نماز واجب نیست، حجاب واجب نیست. این آقا شراب از نظر من حرام نیست، این میشه انکار. اما وقت میگه بابا من قبول دارم نماز واجبه، به خدا دوستم دارم، ولی حال ندارم صبح بلند شم. مثلا خیلی جوونا اینطورن دیگه، دیدید که من خیلی باشون حرف میزنم، نمیگه من نماز قبول ندارم، میگه من تنبلم، مشکل از منه. این اقرار داره به ما امر الله. میگه آقا زکات، نمیگه من منکر زکاتم، ما الان 90% کشاورزمون تو کشور زکات نمیده، بالای 90%، اما منکر نیست، سستی میکنه. اونم البته کار بدیه، منتها انکار با سستی فرق میکنه. این سومین چیزی که امام صادق فرمود شما نیاز دارید: شهادت ان لا اله الا الله، رسالت پیغمبر، اقرار به اوامر الهی، والولایت لنا والبراءت من اعدائنا، ولایت ما اهل بیت و براءت از دشمنان. آقا امام حسین ما دوست داریم، از یزید هم بدمون میاد، این همینه. لعن میکنیم قاتلان ائمه رو، اظهار محبت میکنیم به ائمه، اینم 4. 5 و تسلیم لهم، تسلیم ائمه بودن، همونی که تو زیارتاشون هم میگیم، تو جامعه کبیر هم میگیم. 6 والورع، تقوا. خب والاجتهاد، کوشش. نگیم آقا بابا خدا مهربان بهشت میده همینطوری، نه خیر، لیس للانسان الا ما سعی. حالا من پیغمبر رو قبول دارم، خدا رو قبول دارم، هیچ تلاشی هم نکنم، لیس للانسان الا ما سعی، پس چی میگه؟ اینم اجتهاد. یه وقتی تو یکی از سالها، تو یکی از جنگها، خیلی پیامبر راجع به قیامت و اینا صحبت کرد. یکی از این مسلمونا که خود هر حال ترس گرفتش، آمد پیش یکی دیگه، گفت یه معامله‌ای با هم بکنیم. من یه شتر، اموال و بار شتر، هر چی دلت بخواد پر میکنم بهت میدم، تو همین الان گناهان منو قبول کن. تو که گناه داری، گناهام هم روش، خواهی بری یه جایی بالاخره گناهام هم. گفت باشه. اونم دید بعد نیست، حالا بالاخره یه شتر بهش میده با کلی اموال. خبر به پیغمبر خدا رسید، آیه نازل شد، جبرئیل آمد این آیه رو نازل کرد. این آیه چند بار تو قرآن تکرار شده: لا تزر وازرتون وزر اخرى، هیچ گناهکاری نمیتونه گناه دیگری رو بر دوش بکشه. شما الان برید تو زندان، مثلا یکی میخوان اعدام کنن، خب رفقاشو جمع کنه بگه بیاید من اعدام تو رو قبول میکنم، اعدام تو رو هم قبول میکنم، حبس تو رو هم قبول میکنم، دادگاه میپذیره ازش؟ نه. شما اگه الان یک کسی تو زندان قراره مثلا اعدام بشه، میتونه اعدام 4 تا دیگر هم قبول کنه؟ نه خیر، هر کی مال خودشه. میگه میشه آقا لا تزر وازره، هیچ خطاکاری نمیتونه وزر اخرى بگه آقا الان اینطور شده تو جامعه ها، من زیاد دیدم طرف میگه برو جلو گناش با من جواب میدم قیامت. اصلا من تو رو کجا پیدا کنم قیامت؟ شما یه قول به من بده من تو رو قیامت پیدات میکنم. میگه بخور حلالت، نوش جونت، عشیر مادر به تو حلالتر، تو مرجع تقلیدی، بیت المال چی بخوره؟ خیلی ها اینطوره. من دیدم یه پدری بود یه وقتی خود سنشم بالا، به بچه‌هاشون نمیخواد روزه بگیرید، مال مردم نخورید، خدا بزرگه، روزتون با من روز قیامت. روزتون با من یعنی چی؟
لا تزر وازرة وزر اخرى، ورع اجتهاد و طمأنینه آرامش، که حالا اینا دیگه در واقع بعضیاش شرطهای امتیازی است، یعنی اینی که انسان تو عملش دقت داشته باشه. خب تمام شد، آخریش مهمه. ول انتظار للقائم، فرمود انتظار امام زمان عجل الله تعالی فرجه. دیدید یکی از وظایف رو گفتن انتظار. باز امیر المؤمنین فرمود انتظروا الفرج ولا تیأسوا من روح الله، مایوس نشید از رحمت خدا. بعد فرمودن فان احب الاعمال الی الله انتظار الفرج. پس خود منتظر بودن، که منتظر یه ویژگیش اینه که مایوس نیست، نمیگه دیگه نمیشه، دیگه فایده نه، اگه قرار بود آقا بیاد میامد. منتظر یه ویژگیش اینه عجله نمیکنه. آقا گفتن شما این فرودگاه وایسا، پرواز 2 ساعت دیگه میشینه، یه 10 دقیقه دیگه نمیگه چی شد چی، آقا صبر کن. گفتن این انقلاب پیروز میشه، عجله نمیکنه. هلک المستعجلون. منتظر، ببینید شما وقتی مثلا تو خودمونم اینطوره، انتظار یه آقایی رو میکشید، انتظار یک حادثه رو میکشید، انتظار ممکنه 5 نفرم بیان دروغی بهشون اومد اونها نش. وقتی شما منتظر امام زمانید، آدمایی هم میان میگن ما امام زمانیم. الان کتاب چاپ شده تو بازار به نام مهدیان دروغین. چقدر آدما ادعای مهدویت کرد. یکی هم پیدا میشه مثل همین آقا میگه من یمانیم، یه عده آدمو دور خودش جمع میکنه. یکی هم پیدا میشه سجاده میندازه بهش اقتدا میکنه، میگه امام زمان ما میبینیم شما نمیبینید. یکی هم میاد آقا دیشب منزل ما بوده به نبات ما دعا خونده. آقا این حرفا چیه؟ حق ندارید شما در دوران غیبت ادعای ملاقات کنید. پس سید بحرالعلوم و علامه هلی و بله سید بحرالعلوم که خودش تو بوق نکرده، که تا زنده بوده گفته تو بوق کرده، مردم رو جمع کرده، مرید تراشی کرده، گفته صف بکشید نباتاتون رو به من بهش بگم دعا بخونه. نه، از سید بحرالعلوم سوال میکردن آقا رؤیت ممکنه؟ میفرمود نه، رسما میفرمود نه. اما خودش هم خدمت امام زمان ارواح و نافدا میرسید. خدا رحمت کنه مرحوم آقای نهاوندی، کتابی دارد خیلی کتاب خوبی است، جمکران چاپ کرده، چند جلد، فارسیه، گرچه اسمش عربیه ولی کتاب فارسیه. العبقری الحسان اسمش اینه، این اسمش رو از سوره الرحمن گرفته، العبقری الحسان. ایشون در اون کتاب داستانهای فراوانی میاره، 7 نوع ملاقات امام زمان رو میاره، 7 نوع میشماره. میگه بعضیا خدمت آقا میرسن، آقا رو میشناسن مثل سید بحرالعلوم، بعضیا خدمت آقا میرسن بعداً متوجه میشن آقا رو اون موقع نمیشناسن، بعضیا یکی از این 313 نفر رو میبینن فکر میکنن امام زمانه، در صورتی که اون از نایبای خاصه، یعنی این 313 نفر فکر میکنن امام زمان. بعضی ها امام زمان یه یاران ویژه‌ای داره، ابدال، خاصان، ممکنه اون یار ویژه‌شو میفرسته مشکل یکی رو حل میکنه، اینا فکر میکنن امام زمان. بعضی ها تو خواب آقا رو میبینن حرف میزنن مشکلشون هم حل میشه، مثل مرحوم شیخ صدوق که میگه در عالم رؤیا امام زمان خواب دیدم، به من فرمود یک کتاب درباره ما بنویس راجع به غیبت. ایشون کتابی نوشته به نام کمال الدین، تو بازار هم هست، تو مقدمش هم نوشته این کتاب رو من به دستور حضرت حجت نوشتم. پس رؤیت مستقیم و شناخت، رؤیت مستقیم و عدم شناخت، رؤیت غیر مستقیم، اصحاب آقا رو ببینه، رؤیت در خواب. بعضی ها
که حالا برای خیلی از شما این اتفاق پیش اومده، گرفتار میشه میاد یه زیارت آل یاسینی میخونه، یه زیارت سلام الله الکامل رو میخونه زیر آسمان توی عصر جمعه، همین امروز مثلا یه دعای ندبه‌ای میخوانه، بعدش توسل پیدا میکنه، مشکلش هم حل میشه. اینم با امام زمان ارتباط برقرار کرده اما نه دیده و نه گفتگو کرده، یعنی توسل پیدا کرده. پس امکان داره رؤیت، اما به ما گفتن شما ادعا رو قبول نکنید. هر کسی اومد تو همین مملکت مگه CD تولید نشد؟ مگه ادعی نیامدن حرفایی زدن فلانی نمیدونم شعیب فلانی یمانی فلانی دجال؟ نه، ما روش علما و فقهای ما رو ببینید. شما میدونید از بعد از غیبت امام زمان، یعنی از همون سال 260، چون امام زمان ارواح و نافذه دو تا غیبت داشتن، صغرا و کبرا. 69 سال از سال 260 تا 329، 69 سالشون غیبت صغرا. صغرا یعنی کوچیک. منتها در غیبت صغرا امام 4 تا نماینده داشت. شما نمایندهش رو پیدا میکردی، نامت رو به آقا میرسوند. خیلی شانس داشتی و خدا میخواستد ممکن بود دستت هم بگیره پیش آقا ببرتت. آقا تون 69 سال 4 تا نماینده خاص داشت: عثمان ابن سعید، محمد ابن عثمان، حسین ابن روح، علی ابن محمد سمری، که ما سر قبر اینام رفتیم توی بغداد. یه وقت رفتید عراق برید سر قبرشون، اینا قبرشون توی بغداد. خب از 69 آقا به علی ابن محمد سمری نوشت آقا من دیگه نایب خاص ندارم، تمام شد. از سال 329 تا الان غیبت صغرا تمام شده، امام هم نایب خاص نداره. بله علما نایب عامن، نایب خاص به اسم میگه فلانی، اما نایب عام نه. همه کسایی که فقیهن عالمن میتونن از امام زمان تبلیغ کنن، مردم با امام زمان مرتبط کنن. لذا از همون زمان علمای ما چقدر کتاب راجع به غیبت نوشتن. غیبت نعمانی، کمال الدین، مرحوم شیخ صدوق چند تا کتاب داره. پس همه ی حرف من اینه، ما در دوران غیبت یکی از وظایفمون همینه، عجله نکنیم، ادعای ملاقات ها رو نپذیریم، مگر اون مواردی که اشاره کردم خودشون دنبالش نبودن، مثل سید بحرالعلوم ها که اونم نباید باعث دفتر و دستک و دکان بشه. عرض میکنم که به جریانهای انحرافی توجه نکنیم و بدانیم این قرآن و آیاتی که در قرآن شرطش ظهور نیست. یعنی ننوشته زیر آیه‌ای که نمازه باید امام زمان باشه، زیر آیه‌ای که نه، ما مسلمانیم، گره گشایی از مردم، واجبات، ترک حرام، دینداری شرطش ظهور نیست. اینو بدانید. یعنی اینکه امام زمان باشه نباشه شما نمازتو باید بخونی، خمستو باید بدی. بعضیا میگن اگه آقا بیاد این کارو میکنیم. نه، این فرافکنی است. انشاءالله خداوند به همه ما توفیق عمل عنایت بفرماید و در ظهور با سعادت آقامون تعجیل بنماید انشاءالله. خدایا ما رو از یاران امام زمان قرار بده، عاقبت ما رو ختم به خیر بفرما، بیمارانمون و لباس عافیت بپوشان، کشورمون تمامیت ارضیمون، رهبر عظیم و شأنمون محافظت بنما.